و بازم خوش آمدین دوستای عزیز در این بخش برنامه. دو مهمان خیلی عزیز را در کنار خود داریم که معرفی شه برتان مهدی جان میکنه. بله، دو مهمان بسیار عزیز همراه خود در برنامه داریم که ما در آغاز برنامه هم یادآوری کردیم در رابطه با سیلابای اخیری که در ولایت‌های مختلف از افغانستان رخ داد و مخصوصا در ولایت پروان که تخریب کرد خانه ها را و خسارات خیلی زیاد جانی و مالی را بر هموطنان و همشهریان ما داشت. و علاوه بر این که حالا وزارت دولت امور رسیدگی به حوادث طبیعی کمک‌های خود را داشت و کارکردهای خود را داشت، مردم ما خودشان هم احساس مسئولیت کردن به اینکه بیاین و با همشهریان و هموطنان ما کمک‌های خود را داشته باشن به حد توان و مخصوصا جوانانی که آمدن و رضاکارانه کار کردن، کمک‌ها را جمع‌آوری کردن و رساندن بر کسانی که مستحق هستن. به این رابطه صحبت‌های را می‌داشته باشیم با عبدالوهاب پاییز و همچنان علی عمر که دو تن از همی جوانانی هستن که به صورت رضاکارانه کار کردن و کمک جمع‌آوری کردن و بر کسایی که در این سیلاب‌ها دچار خسارت شده بودن رساندن. ما در این رابطه صحبت‌های در برنامه می‌داشته باشیم. پیش از همه سلام و صبح زیبایتان بخیر، خیلی خوش آمدیم به برنامه سلام افغانستان. تشکر، سلامت باشید. سلام مرام پذیرا شوین. خب سوال را از اینجا آغاز میکنیم که هدفتان از خاطر کمک رسانی دقیقا چی بودن؟ به نام خدا، درود بر روح شهدایی که در حادثه غمگین سیلاب‌های اخیر جانای شیرینشان را از دست دادن، جنت بر این جایشان و کسایی که مجروحین هستن خداوند برشان صحت عاجل نصیب بگردانه. طبعا این یک احساس انسانی هر در وجود هر انسان هست که زمان همچه حالات که اصراری به وجود میایه باید بیستیم و به درد و دوای هموطنان خود کمک کنیم. بله، و آقای پاییز، ما شاهد به این بودیم که در بعضی از ولایت های ما سیلاب ها سرازیر شد و خسارات خود را داشت و ولایت پروان بیشتر آسیب دید. شما در این رابطه با اینکه کمک هایتان به کدام ولایت ها بود و بیشتر به کدام ولایت شما تانستن کمک هایتان را برسانیم؟ به نام خدا، اول سلام به شما و بیننده هایتان. ما کمک های ابتدایی به پروان داشتیم. بله، اما تو ما برنامه داریم به ولایت های سیلاب زده دیگر مثل کاپیسا، لوگر، وردگ و ولایت هایی که آسیب دیده هستند. ولی ما اول عمق فاجعه را در نظر میگیریم که فاجعه به کدام سطح هست. بله، کجا بیشتر خسارت؟ بله، بعد اولویت بندی میکنیم و سهمیه بیشتر به اون طرف کمک میشه. تا حالا چقدر کمک کردین؟ به چند فیصد از مردم کمک کردین؟ ما تا حالا کمک های نقدی زیاد جمع کردیم. کمک های اولیه ما یک وعده غذایی به بیشتر از 1000 نفر توزیع کردیم. همچنان ما پاپوش توزیع کردیم. در کنارش ما یک حشر عمومی در خود پروان داشتیم به خاطر از اینکه به خاطر پاکاری خانه هایی که خساره دیدن و پر از لای و کل هستن، گروه از تیم ما همونجا حشر عمومی داشتن. یعنی فعلا هم ما کمک ها را جمع کردیم، فقط دو سه روز دیگه ما مانده به خاطر کمپاین ما تکمیل شد و ما سلسله انتروال که ما تعیین کرده بودیم دو سه روز بعد تکمیل میشه. ما تمام کمک ها را سهمیه بندی میکنیم، بعدش نظر به عمق فاجعه اولویت بندی میشه، بعد از اون میریم توزیع. کمپاین چطور پیش رفته؟ کمک ها بیشتر هم رویتون بوده یا کمتر، یا هموطنان ما که داخل افغانستان بودن هم رویتون کمک کردن یا خارج از افغانستان؟ اتفاقا ما قبل از شروع از کمپاین ما فکر میکنم انسانیت مرده، ولی وقتی کمپاین شروع کردیم نه، بسیار به یک چیز عجیب برخوردم، چون مردم خیلی گسترده بودن، خیلی می آمدن کمک می کردن. اتفاقا من پیش از اینکه اینجا بیایم به من زنگ آمده بود که یک مقدار کمک ها از باید تسلیم شدم. اینما تو هر روز بیشتر و بیشتر شده میره و خدا رو شکر که کمک میکنه. بله، آقای عمر، شما هم در این نقطه صحبت کنین که آیا دور اول کمک هایتون علاوه بر وعده غذایی که شما یادآوری کردین بر کسایی که در ولایت های مختلف بودن شما داشتین، آیا پول نقدی هم تانستین که برشان کمک کنین و آیا تنها بر کسانی هستین کمک هایتان که مثلا از آن خود را از دست دادن و یا بر کسانی که مجروح هستن هم شما کمک هایی را مد نظر گرفتین؟ خب ما در روز نخست
همین کمپاین را آغاز کردیم. الحمدلله قسمه که پلیس اشارات داشتن، جمع بزرگ از مردم گرد همین جوانان رضاکار آمدن و در روز نخست ما غذات برای همو کسایی که آسیب دیده بودن رسانیدیم، بعد از او پاپوش موارد. اما مسئله مهمه که پول نقدان، ما فعلا در حال کمپاین کردن هستیم، در حال جمع‌آوری پول از بیرون و از داخل. کسایی که امو حس انسانی در وجودشان هستند خودشان تماس میگیرن یا از طریق اکانت بانکی و یا هم از طریق سرای شاهزاده حواله میکنن که ما چند کمیته داریم. فعلا کمیته مالی ما در حال جمع‌آوری پول هست، یک کمیته بررسی داریم، یک کمیته ارتباطات داریم که الحمدلله مقدار خوب پول جمع‌آوری شده. و به چی دلیل ای تا فعلا پول تسلیم نشده؟ چون تنها ولایت پروان مد نظر نیست، امی 5 یا 13 ولایت که آسیب دیده هستند، 5 ولایت ازی در اولویت قرار گرفته که متضررتر پروان است، کاپیسا هست، پنجشیر است، لوگر است، یک ولسوالی ما و شما در خود کابل سروبی هست و چندین ولایت دیگر هستند. زمانی که کمپاین، وقت زمان کمپاین ما تکمیل میشه، دوباره یک جلسه دایر میشه و اولویت بندی میشه که کدام ولایت متضررتر است، قسمت فیصدوار با یک ولایت مثلا پروان است، بر از او بعد از او همو آیسا آیسا و در کل چقدر پول، 1 یا 10. بعد از او سهم بندی میشه و بعد از او باز دوباره یک تیم تشکیل داده میشه که به مو ولایات برسانن. سلامت باشین. میشه در آخر پیام از شما بشنویم در مورد کمپاینتان و از دوستا اگر خواهش دارین که بیشترم رایتان کمک بکنه پیامتان. سلامت باشین. ما از تمام هموطنان عزیز خود چی در داخل کشور و چی در بیرون کشور هستن سپاسگزار هستیم. تا خیلی به علاقه به شوق به طرف هم چه کمپاین انسانی گرده هم آمده و برای فعلا ما در ساعات مختلف خیمه ها برپا کردیم که 3 حوال هسته، لبجر هسته، اوزه 4 هسته، در نای 2 هسته، شار 9 هست و یک خیمه ما هم در کوتی سنگی هسته و از هموطنان عزیز خواهشمند هستیم که در اینجا فعلا ما درست وقت داریم حضور بیاون و هر آن چیزی که در توان دارن با ما برسانن. بله و آقای پاییز، ما تقاضای ما از تجارای ما است که در این شرایط بحرانی بیاین دست هموطنهای ما را بگیرن. مهم نیست کمک به ما بتن یا ما برسانیم، مهمی است که کمک بکنن، دست یک هموطن را بگیرن، یک آسیب دیده را بردارن از زمین. دیگه فقط همی امیدوار هستم که همکاری داشته باشه. تشکر. جهان سپاس از اینکه در برنامه تشریف آوردین و امید به داریم که هموطنان عزیز ما هم به حد توان هر کس هر حق هر حدی که میتونه کمک‌های خود را داشته باشه. بار کسانی که نیازمند هستن و نیاز به کمک دارن، حالا چی کسانی که در ولایت ها هستن و حتی چی کسانی که در خود کابل هستن، ما کلن خوب است که همو حس بشر دوستانه و حس ایده که ما انسان هستیم و به هم نوع خود کمک میکنیم را داشته باشیم. حالا هم یک میان برنامه خیلی کوتاه داریم دوستای عزیز و در ادامه برنامه باز هم ما را حمله کنین و تنها نگذاریم. بخش مختلف از برنامه هست که تقدیمتان میکنیم.